درود بر شما، خوش اومدید به چنل آژان. رامین یکتاپرست یکی از ایرانی هاییه که توی گروه های مافیایی به شهرت رسید و برای سالها هم پلیس آلمان و اینترپل دنبالش بودن و چهره مهم و مخوفی شده بود توی کارهای مافیایی، خصوصا توی حوزه مافیایی ها و گنگسترهای موتورسوار که هم عضویت باندیدوها رو داشت، هم عضویت هلز انجلز، فرشته های دوزخ. این خودش اصلا یه بخش خاصی از زندگی این آدمه. ما تا حالا توی این کانال چند باری به هلز انجلز اشاره کردیم و حالا خب میریم سراغ یکی که اصلا رهبر یک بخشی از اینها تو آلمان بوده، ولی حتما سر فرصت به کلیت این گروه که از امریکا هم آغاز به کار کرد میریم. اما رامین یکتاپرست کی بود و چرا یک دوره طولانی از زندگیش درگیر مسائل مافیایی و درگیری‌های بین باندی تو آلمان بود و یکو تبدیل شد به یک چهره سیاسی و حتی ایدئولوژیک و گفته میشد که مثلا موساد به دنبالشه و خیلی مسائل دیگه. سعی میکنم توی این ویدیو بر اساس اطلاعاتی که توی مطالب مختلف آلمانی خصوصا رسانه بیلد بهش پرداخته شده و حالا سایر منابع، ولی بیلد جزو منابع اصلیمه، نکات مختلف زندگی رامین رو اونایی که مطمئنین و موثق هستن به صورت یک روایت خدمتتون ارائه بکنم. امیدوارم که جالب باشه براتون آشنایی با یک همچین فردی که سرنوشت خیلی خاصی هم داشت که حالا میپردازیم بهش. در مورد خانواده‌اش، پدر مادرش، کودکیش اطلاعات خاصی نیست، فقط میدونیم توی مونشنگلادباخ به دنیا اومد 1988 و اینکه چی شد رو به گروه‌های گنگستری آورد باز هم در این مورد نمیدونیم، ولی چیزی که مشخصه اینه که استارت کاری این به عنوان گنگستر از یک باندی زده شد با عنوان برادری عربی. این باند برادری عربی از ابتدای 2000 آغاز به کار کرده بود. همه کارشون یک فردی بود به اسم براهیم زی میشناختنش، یه برادری هم داشت احمد زی. اینها از مهاجران تونسی بودن که وارد آلمان شده بودن، جز اون کلونی های عرب توی آلمان بودن و خب به غیر عرب حالا مهاجرای دیگر رو هم میگرفتن، اونایی که حاشیه نشین بودن، اونایی که میخواستن کار خلاف بکنن جذبشون میکردن اینها رو. بیشترم تو رد لایت های آلمان، توی نایت کلاب ها اینها فعالیت میکردن، به عنوان مثلا بادیگارد و به عنوان دربان و اینجور چیزها میرفتن و کار میکردن. این براهیم که بعدن هم آدم اصلا خاصی شد، عوض شد، الان هم تو فیسبوک تو سوشال مدیا هست، از خودش عکس میذاره. این آدم اون موقع یک فاحشه خونه ای داشت زمانی که این رامین میره و عضو اینجا میشه و اساسا همین باعث شد که رامین آغاز کارش به عنوان یک خلافکاری گنگستر تو همین حوزه رد لایت و مثلا دربونی و اینها بشه. مشاغل اولیش هم همین ها بود، چون به هر حال آدم زرنگی بود، جثه خوبی هم داشت، تو این مشاغل خوب میتونست کار بکنه و دیگه مثلا نقطه اوج کاریش تو اون دوره سال 2009-2010 بود که مدیریت یک فاحشه خونه‌ای بهش میرسه و نشون میده که چقدر اون باند برادری عربی روش نقش داشت و این هم تونسته بود اعتماد اونها رو جلب بکنه. ولی یک فردی مثل این پسر که به هر حال آدم جاه طلبی بود، این رو میشه فهمید از تمام رفتارهاش، به یک همچین چیزی هیچ وقت قانع نمیشه و میشه حدس زد که ظرف یک مدت کوتاهی باید از یک باند مافیایی بزرگتر سر بیرون بیاره و اونجا رشد بکنه. این شد که رفت و عضو باندیدوها شد. این گروه باندیدوها که لوگوشون هم یک مرد مکزیکیه، ریشش برمیگشت به 1966 توی تگزاس که یک کهنه سرباز جنگ ویتنام به اسم دونالد چمبرز اینها رو راه اندازی کرد و از ابتدای 2000 هم وارد آلمان شد. دقیقا مثل هلز انجلز، این هم یک سلسله مراتب خاص خودش رو داره، از نمادهای مختلف استفاده میکنن، ولی باندیدوها مثلا یه ویژگی خاصی که دارن روی اون هویت نظامی و سربازیشون خیلی تاکید دارن. اینها باندیدوها با هلز انجلز خب از همون ابتدا تو آلمان درگیر شده بودن و با هم یک رقابت و دشمنی ویژه‌ای سر
قلمرو داشتن، قلمرو فروش مواد، قاچاق‌های مختلف، قاچاق اسلحه و کارهایی که انجام میدادن. زمانی که رامین میره حدود 2011 اینها عضو باندیدو میشه، زمانی بود که اینها در صلح به سر میبردن با هلز انجلز. یعنی از 2010 یکی از این موتورسواران برجسته آلمانی به اسم هانبوت اینها رو با هم صلح داده بود. اما خب از زمانی که رامین اومد و عضو شد، ظرف یک مدت کوتاهی دوباره اون درگیری ها و رقابت ها برگشت. Und wahrscheinlich auch die erste Dönerbude, die einen Türsteher hat. Ich sag euch mal die Schlange. رامین همیش مشکلی با این قضایا نداشت. مثلا توی یکی از اخباری که مال سال 2011 میگه توی یک نزاع دست جمعی توی مونشنگلادباخ این حضور داشت و تعدادی از اعضای هلز انجلز رو زدن، زخمی کردن و رامین کلاً موفق شد تو همون ماه‌های حضورش از دل این جنگی که مشهور بود به جنگ راکرها رشد بده خودش رو و بعد یه مدت شعبه چارتر یا همون چیزی که به اینا بهش میگفتن چارتر باندیدو توی لورکوزن رو مال خودش بکنه. این رهبر اونها شد و در ادامه مشهور شد اینها به وست گیت توی اون حوزه‌ای که رامین توش همه کاره بود. ولی اون حضور تو این باند باز هم ارضا نمی‌کرد اون میل به جاه طلبی رامین رو. اگرچه براشون خوب کار کرد، بهش احترام می‌گذاشتن، خیلی زود ظرف چند ماهی که پیوست رئیس شد تو اون چارتر، ولی خودش میگه اینها اون چیزی نبودن که اون برادری ما رو محکم نگه دارن. رامین میگفت ما اون ایده ملت باندیدو و اصطلاح برادری رو اونجا پیدا نکردیم. این یه بخشش بود، ولی چیزی هم که حالا به غیر این میشه فهمید این که میزانی که رامین نیاز داشت بتونه رشد بکنه و چتر حمایتی اون باند هم پشتش باشه رو باندیدو در اختیارشون نمیتونست بگذاره، چون واقعیت اینه که توی رقابت با هلز انجلز خب اینها دست پایین رو داشتن. همیشه هلز ها خیلی بیشتر، وسیع‌تر و قدرتمندتر بودن. این شد که در یک اقدام واقعا عجیب یهو پیوست به رقیب. این ماجرا اینقدر تابو بود و اینقدر یک خیانت نابخشودنی به حساب می اومد که خود باندیدو هم به سختی حاضر شدن کنار بیان. خب هر کدوم از اینها سخنگو داشتن، یعنی توی اون سلسله مراتب هر کدوم از این باندها یه رهبر، یه معاون، گروهبان، سرباز، طرفدار و سخنگوی باندیدوها اول که اصلا تکذیب کردن، بعد گفتن آره یه تعداد کمی پیوستن، مثلا از رقم 15 تا 20 تا اسم آوردن و بعد مشخص شد که رامین به همراه 30 تا عضو مهم دیگه و به همراه 70 تا عضوی که حالا به عنوان طرفدار، حامی یاد می شده، این رد پایین ها، یعنی هول و هوش 100 نفر یه شبه پیوستن به طرف مقابل و این شد که یکی از اون چهره‌های مهم باندیدو اومد گفت که ما اصلا نمیدونیم چی شد یهو، ولی خبر داریم که خیلی از این اعضای مهم، خصوصا اون 30 نفر، جلیقه جدید برای خودشون سفارش داده بودن و یعنی قصد داشتن بمونن و حالا که این اتفاق افتاده ما اون جلیقه ها رو آتیش میزنیم. چرا؟ چون هیچ عضو جدیدی حاضر نمیشه این جلیقه آدم‌های خائن رو تنش بکنه. ولی مشخصا برای رامین همچین قضیه هیچ اهمیتی نداشت، چرا که اولا همون ابتدا یک استقبال خیلی ویژه‌ای از اینها کردن. فرشتگان دوزخ خیلی تحویلشون گرفتن و این آدم رامین یک ریاست ویژه‌ای رو بر عهده گرفت. یعنی همونطور که توی باندیدو رئیس چارتر لورکوزن بود، این بار گروه خودش رو توی مونشنگلادباخ تأسیس کرد و اسم شعبهشون هم شد وست سنترال. کلن 81 که یکی از مهمترین گروه‌های اون حوزه بودن، روز پیشواز اومدن به استقبال اینها و حتی مشخص شد که پلیس اون منطقه از آلمان اون روز آماده باش اعلام کرده بود، چرا که عملا یک کودتا رخ داده بود توی باندیدوها و یکی از رهبران مهمشون شده بود یکی از رهبران مهم رقیب. در نتیجه احتمال این میرفت که یک درگیری شدیدی رخ بده، ولی خب اون روز این اتفاق نیفتاد، درگیری یعنی رخ نداد. هلز انجلز اما کلاً سابقهش بیشتر از رقیبش بود، یعنی هم تو امریکا که اینها 1948 توی کالیفرنیا راه اندازی شدن، اینها هم توسط یه عده کهنه سرباز شکل گرفتن. توی آلمان هم از 1973 اینها آغازه به کار کردن. تا 2013 بالغ بر 50 تا شعبه داشتن که توی هانوفر مهمترین شعبهشون بود. تمرکز ویژه‌ای روی هارلی دیویدسون داشتن، از نمادهای مرگالود خیلی استفاده میکنن توی کارهاشون، توی لوگوهاشون.
شرایط عضویت ویژه‌ای دارن اتفاقا اینها. مثلا برای عضویت اولا باید یک دوره آزمایشی که حداقل 1 سال هست رو طی بکنی. بهت کارهایی میدن مثلا شستن موتور اعضا که ببینن آیا حاضر هستی واقعا اون غرورت رو هم کنار بذاری یا نه. حتما باید مرد سفید پوست باشی، بالای 21 سال سن داشته باشی، سابقه کیفری داشتن اتفاقا یه امتیاز خیلی به نفع تهیه اینو داشته باشی، یا مثلا مالکیت موتور هارلی دیویدسون بالای 750 سی سی هم باز خیلی اهمیت داره. و هر دو گروه، یعنی چه هلز انجلز و چه باندیدو، خودشون رو جزو اون موتورسواران 1% به حساب میارن. این یه اصطلاحیه که جزو مثلا شعاراشون هم هست، توی تگلاین ها و اینها می نویسن جای مختلف. چی حرفش؟ این یه چیز فرهنگی، یعنی تو امریکا هم این 1% ها مسئله است، مطرحه که 99% موتورسواران و کلاب های موتورسواری که خیلی هم زیادن، تو ایران هم هست، جای مختلف هم هست، آدمای خوبی ان، آدمایی ان که طبق قوانین پیش میرن، مثلا عشقشون موتور است، فقط کلاب زدن دور هم جمع باشن، نیومدن کار خلاف بکنن. ولی ما اون 1% هستیم که میخوایم قوانین رو زیر پا بذاریم. برای ما قوانین جامعه مهم نیست، فقط قوانین خودمون مهمه. به این خاطره که 1% اینها رو اسم میذارن. اگرچه از 2012 به بعد پلیس آلمان خیلی جدی داشت با این گروه ها مبارزه میکرد و مدارکی رو داشت جمع میکرد که اینها قاچاق مختلف انجام میدن، از راههای خلاف پول در میارن و فشارها خیلی زیاد شده بود. یه سری شعبات رو به زور تعطیل میکردن، یه سری اعضا اصلا میرفتن میپیوستن به گروه های دیگه. حالا ربطی به ماجرای رامین نداشت ولی کلا این اتفاقات رخ میداد. اما میشه دید توی رزومش که اتفاقا این خیلی عالی پیش رفت و اون چتر حمایتی رو این بار پشت سر خودش احساس میکرد. مثلا اون ماجرایی که گفتم توی باندیدو بود، یه درگیری پیش اومد، رامین هم رفت و هلزی ها رو زدن، باشون درگیر شدن. بعد اون مثلا تو همون دوره تقریبا چند صد موتورسوار از جاهای مختلف آلمان پا شدن اومدن تو همون نقطه، حمله کردن به رامین و نیروهاش که انتقام نیروهای خودشون رو بگیرن. خب حالا رامین وسط اونهاست و یه همچین حمایتی رو پشت سرش داره و ظرف 2-3 ماه پیش رو از شعبه های کوچیک کوچیک رشد میکنه، میاد بالاتر و دیگه 2014 همونطور که گفتم شعبه یا چارتر مونشنگلادباخ رو بهش دادن، در واقع خودش تأسیس کرد که خب خیلی دیگه اهمیتش رو بالا برد توی آلمان. ولی تو همون سال 2014 یک اتفاقی رخ میده که عملاً سرنوشت رامین تغییر میکنه برای همیشه. ماجرا چی بود؟ یک عضوی توی این دار و دسته اینها بود به اسم کای ام می نویسن توی رسانه ها. یه مرد 30 و چند ساله‌ای بود، بزرگتر از رامین هم بود. اون موقع رامین مثلا 26 سالشه. شک میکنه رامین به این کای، حس میکنه که این داره یه زیرابی میره و توی تحقیقاتی که میکنن میفهمن که این خبرچینه و داره برای پلیس کار میکنه، در حالی که دقیقاً مثل قوانین اومرتای مافیا توی هلز انجلز و کلا این گروه های مدلی، اصلا همکاری و خبرچینی برای پلیس یک خط قرمز خیلی بزرگه و حتما تو رو میکشن، اصلا تردید نمیکنن تو این ماجرا. این پیش میره تا اینکه حالا طبق روایت خود هلزی ها این واقعا مطمئن شدن که کای واقعا داره همکاری میکنه با پلیس، در حالی که همچین ماجرایی تایید نشده از طرف مثلا پلیس و دیگر جاها، ولی اینا میگفتن آره ما دیگه مطمئن شدیم. این میشه که یکی از همون روزهای سال 2014 رامین الکی مثلا کار صحنه سازی میاد به اعضای گروهش میگه که آقا ما یک معامله‌ای رو داریم با یک گروهی انجام میدیم، یا مثلا قاچاقی میخوایم انجام بدیم، قاچاق اسلحه، و نیازه که یک عده‌ای با من بیان بریم سر قرار، اونجا مراقب باشید، شاید مثلا درگیری پیش بیاد، حواستون باشه. و اون روز موعود میرسه، کای رو با خودش میبره، یعنی سوار یه موتور میشن، 2 نفری میرن، افراد دیگه هم دارن با اینها میان. مثلا توی همین اعضای باند رامین یه فردی هست به اسم فرانچسکو که این خیلی نزدیک بود به رامین، تا پایانش هم اینا با هم همکاری میکردن. فرانچسکو هم هست تو اون دار و دسته. میرن و یک جای مستقر میشن، به این کای میگه اینجا تو باید پنهان بشی تا مثلا هر موقع بهت گفتم فلان کارو انجام بده. تو همون موقعیت گفته شده که فرانچسکو یک مسلسلی رو میرسونه به دست رامین و رامین از پشت کای رو میزنه با چند تا گلوله و اون مثلا انتقامی که باید رو میگیرن. حتی از اینجا به بعد ماجرا خیلی شدیدتر هم شده.
این رو میبرن خونه یک فردی به اسم رمضان که اونجا اول لباسهای خودشون رو که خونی شده بود پاک میکنن، بلافاصله خودشون رو به فروشگاه میرسونن، یه سنگ فرز میخرن، یه تعداد کیسه پلاستیکی مخصوص میخرن و حتی یک مقدار سیمان. شروع میکنن با سنگ فرز بدن این کای رو به چند قطعه تقسیم میکنن. بعد اینجا جالبه، با اون سیمانی که درست کردن اون قطعات رو میپوشونن که سنگین بشه، میذارن توی کیسه پلاستیک و میبرن میندازن توی راین، توی رودخونه راین که بره ته رودخونه که دیگه هیچ کس با خبر نشه چه بر سر کای اومد. یه همچین کاری رو انجام میدن. و دیگه از اینجا به بعد در ادامه که کم کم گند ماجرا در میاد، دیگه رامین هیچ وقت نمیتونه توی آلمان با خیال راحت زندگی بکنه. یه مدت بعد که پلیس فهمیدین سر از قبرس در میاره، از قبرس خودش رو میرسونه به ترکیه و بعد از ترکیه دوباره برمیگرده میاد آلمان، ولی این بار یه زندگی کاملا مخفیانه ای رو داره. یعنی برای سالها این دائما باید از دست پلیس فرار میکرد که اتفاقا 2016 دستگیر میشه، هم سر ماجرای کای، هم سر یک اتفاق دیگه‌ای که رقم خورده بود. یه فردی به اسم آلبرت از اینو فرانچسکو شکایت کرده بود که آقا این دو نفر و تیمشون منو کتک زدن، اذیت هم کردن. بعد ولی روز محاکمه آلبرت خودش رو میزنه به فراموشی. یه مرد 40 خورده سالی یه جوری رفتار میکنه که انگار زوال عقل گرفته. میگه نه من اصلا همچین چیزی یادم نمیاد، من کی شهادت دادم، اصلا خاطرم نمیاد فلان. و اینجوری میشه که دادگاه، چون همین ماجرا تایید نمیشه، ماجرای کتک زدن آلبرت، هم برای قتل کای به مقدار کافی هنوز سند و مدرکی وجود نداره، 2016 هم حتی نمیتونن رامین رو زندانی بکنن. این یه مدت بازداشت موقت موند، موقتا آزادش کردن با وثیقه و باز این زندگی مخفیانش رو از اون به بعد هم ادامه داد. اما راجع به قتل کای یک مسئله هم مطرحه. این هم حالا توی روایت ها هست که اتفاقا پیچیدگی ماجرا رو بالاتر میبره. برای اینکه این ماجرا رو توضیح بدم اول باید به یک اصطلاحی اشاره بکنم توی هلز انجلز به اسم فیلسیفیو. هر کس توی این دار و دسته هلز انجلز بتونه یک قتل انجام بده و واقعا مشخص بشه که انجام داده، یعنی یا همدستش تایید بکنه یا رئیس شعبه تایید بکنه، شعبه اون چارتر این باند، یا رئیس کل باند تایید بکنه که آره آقا این واقعا یک قتل رو انجام داده و برای اون ماجرا پلیس بیاد پرونده باز بکنه و نهایتا محکوم بشه، اون عضو هلز انجلز محکوم بشه که آره این واقعا یک فردی رو کشته توی اون درگیری ها و توی اون رقابت های مافیاییشون. اینطوری موفق میشه این حالا بشه گفت رتبه یا مدال فیلسیفیو رو بگیره. حالا ترجمه فارسیش مثلا میشه چند کثیف، یه همچین چیزی، یک مثلا گروه کثیف، یا این مدلی معنی میده. و اتفاقا نکتهش هم در اینه که هلز انجلز در هر قاره یک نفر رو داره که این نشان فیلسیفیو رو به یک افرادی، حالا به هر کسی که مثلا مشخص بشه اهدا بکنه. مثلا اون موقع توی اروپا یکی از اعضای هلز انجلز مافیا بود به اسم بنت نیلسن که مشهور بود به مو بلوندی. این اون موقع که اتفاقا توی روسیه هم فراری بود، توی روسیه زندانی شده بود، قتل کرده بود، میرفته بود روسیه، این باید تایید میکرد. و تو همون سال 2014 2015 گویا این لقب رو میدن به رامین، فیلسیفیو رو بهش میدن و تتو میکنه روی دستش. خیلی خوب ارزش داشت برای این افراد که ما همچین چیزی داریم. حالا تو امریکا گفته میشه توی هلز انجلز امریکا اگر یک فرد مهمی رو تو ضرب و شتم جدی هم بکنی این لقب رو بهت میدن، ولی توی اروپا توی آلمان حتما باید قتل میکرد. چیزی که توی روایت ها هست اینه که رامین این ماجرایی که آره کای داشت با پلیس همکاری میکرد و خبرچین بود و اینها رو شاید واقعیت نداشته و صرفا برای اینکه بتونه این لقب رو بگیره، چون میگم خیلی جایگاه فرد رو بالا میبرد، یه چیز ویژه‌ای بهش میداد، این رو ساختگی در آورد، دیگران رو هم قانع کرد که فقط اون رو بکشه، کسانی هم باشن بیان شهادت بدن که آره این کار رو انجام داد رامین و نهایتا این رو بگیره. ولی خب جالبه که یه استثنا ما داریم میبینیم، چرا که اون موقعی یعنی 2015 که رامین این لقب رو گرفت و تتو کرد رو بدنش به صورت قانونی محکوم نشده بود، هنوز نتونسته بودن محکومش بکنن کامل، ولی مشخص میشه که این استثنا رو برای رامین یا شاید حالا برای دیگرانی هم قائل شده بودن، ولی برای رامین واقعا قائل شده بودنش. این همچنان به زندگی مخفی خودش ادامه میداد، همچنان پول در می آورد، رشد میکرد.
در موردش گفته شده که یک تم ضد یهودی هم داشت و حتی هیتلر رو هم روی بدن خودش تتو کرده بود، ولی خب تو آلمان خیلی فضا برای این کار نداشت و مشغول کارهای دیگه ای بود، تا اینکه یک نقطه عطفی رخ میده. از 2019 پلیس دویسبورگ موفق میشه یک شاهد کلیدی رو پیدا بکنه برای مجموعه فعالیت هایی که رامین و 6 تا عضو مهم گروهش من جمله فرانچسکو انجام داده بودن. با وجود این شاهد، تحقیقات خیلی جدی‌تر میشه تا اواسط 2021 و اینجاست که پلیس دیگه همه چیش کامله، دیگه مثل سری قبل نیست که مثلا دادگاه هم برن باز دست خالی بیان، دیگه مطمئنن و حکم بازداشت رامین و اون 6 نفر رو میگیرن. اما هر قدر میگردن پیدا نمیشه و کم کم متوجه میشن که این کلن از آلمان خارج شده. حالا تو این وضعیت بود که هر از گاهی میدیدن بعد مثلا یه مدت رامین اینستاگرامش هم خیلی چیز شده بود، فعال شده بود، به 120 خورده هزار فالوور رسیده بود، قشنگ اینفلوئنسر شده بود. این از یه جایی به بعد از همون 2021 شروع میکنه عکس و فیلم گرفتن از خودش. مثلا کنار یک داخل یک استخری بود، از خودش عکس میذاش که قواسی اینه، یا مثلا در حال رانندگی از خودش فیلم میذاشت که مثلا زندگی اینه. دائما این رو میگفت که آقا من فراری نیستم، که گفت من فراری ام، من دارم از آزادی و زندگی خودم لذت میبرم. سعی میکرد مثلا پلیس آلمان رو اینجوری تحقیر بکنه که یعنی من فکر نکنید فراری هستم و دارم زندگی رو میکنم. پیش رفت تا اینکه کم کم از طریق آنالیز اون تصاویر رو در آوردن لوکیشنی که مثلا تو بک‌گراند بود و اینها حد زدن که این ممکنه تو ایران باشه، چون به هر حال این شهروند دو تابعیتی بود دیگه، هم ایرانی بود هم آلمانی، میتونست به ایران هم رفت و آمد بکنه. این رو متوجه میشن که آره نکنه این واقعا تو ایرانه و حتی بیلد یک تحلیلی انجام میده، در واقع آنالیزوراش، و میفهمن که آره مدل ماشین ها و خونه ها خیلی شبیه به مناطق شمال تهرانه و دیگه کم کم براشون مسجل میشه که آره رامین کلن اومده ایران. خب پلیس آلمان هر قدر تلاش میکنه که این رو برگردونه از ایران با آلمان، خب موفق نمیشن، نمیتونن این کار رو بکنن. در نتیجه دیگه کم کم ماجرای رامین حداقل تو رسانه ها فراموش میشه، دیگه کسی خیلی پیگیر این ماجرا نبود. حتی جالبه این رمضان بود که وقتی کای رو کشتن بردن خونه اون آدم، پلیس خب با اون هم ارتباط گرفته بود و راضی میکنن رمضان رو که بیاد و علیه حداقل فرانچسکویی که توی آلمان هست، یه فرد آلبانیایی بود فرانچسکو، حداقل بیاد علیه اون شهادت بده که بتونن اعضای باقی مونده رو مثلا محاکمه بکنن. گفته میشه رمضان ابتدا قبول کرده بود و گفته بود باشه، ولی اون امرتایی که اصطلاحاً هلزنجز برای خودش داشت که آقا تو خیانت بکنی شهادت بدی کارت تمومه، در حالی که رامین تو ایران بود اصلا دستش بهش نمیرسید، باعث شد که بترسه رمضان و نکنه این کار رو تا مدت‌ها لااقل. اما بعد از همه این مدت‌ها از سال 2021 این که دیگه کلاً از ایران خارج شد، از ماه‌های بعد چند تا اتفاق پشت سر هم افتاد توی آلمان. مثلا تیراندازی به در کنیسه قدیمی اسن، یا برنامه‌ریزی برای آتش زدن کنیسه بوخوم، تیراندازی به خونه خاخام توی اسن که اینا همه 2022 اتفاق افتاده بود، و اینکه دستگاه اطلاعاتی امنیتی آلمان یک توطئه‌ای رو کشف کرد که قصد داشتن یوزف شوستر رو ترور بکنن، رئیس شورای مرکزی یهودیان آلمان. خب این چند اتفاق که با فاصله کوتاهی از هم داشت رخ میداد، باعث شد که خیلی رسانه‌ها بپردازن بهش و خیلی مد نظر قرار گرفت، تا اینکه از مدت کوتاهی به بعد پلیس آلمان این رو مطرح کرد که ما حدس میزنیم همون رامین یکتاپرست که الان توی ایرانه اون پشت این ماجراست. و خب زمان کوتاهی گذشت تا اینکه کم کم چیزهای مشخصی رو این رسانه‌های آلمانی فاش کردن، چیزهایی که خب طبیعتا مثلا توی رسانه‌های داخل ایران، رسانه‌های جمهوری اسلامی تکذیب می‌کردن که نه این ارتباطی به سپاه نداره و این صحبت‌ها، ولی توی رسانه‌های آلمانی دقیقاً این نکات مطرح می‌شد که از زمانی که این برگشت توی ایران به خاطر اون ایدئولوژی هم که داشت، اون مثلا تتوی هیتلر و اینها هم که داشت، این به عنوان یک دارایی مورد استفاده قرار گرفت توی ایران. این مثلا از طریق ارتباط با یک فردی در سپاه قدس که حتی از محله افسری اسم آورده بودن توی برخی از این رسانه‌ها ارتباط میگیرن و در حالی که رامین توی ایران هست تلاش میکنه افرادی رو جذب کنه که برن و این کارها رو انجام بدن. مثلا تلاش برای آتش زدن کنیسه بوخوم
ماجراش این بوده که رامین با یک فردی به اسم بابک ارتباط میگیره، میگه که برو مثلا به این کنیسه حمله بکن. بعد بابک میخواد انجامش بده ولی متوجه میشه که این کنیسه رو نمیتونه به این راحتی این کار اون کوکتل مولوتوفی که قرار شده رو بندازه. در نتیجه یه مدرسه‌ای کنارش بوده، میگه من اون رو انتخاب کردم چون سطح امنیتی اون کنیسه بالاتر بود و فقط مثلا حالا قصد اون ایجاد و اون فاز روانی و ترسوندن اون افراد رو داشتیم با این کار. و یک دوستی داشت بابک که بابک با این هم همکاری میکرد. این دوسته نهایتا میاد مثلا اینها رو لو میده که آره بابک به من فشار آورد، اول خواست با پول تطمیعم بکنه، بعد تهدیدم کرد و میدونستم که با رامین در ایران در ارتباطه. یه مرد 25 ساله ایرانی که تو دورتموند دستگیر شد این حرفا رو زد. یا مثلا در مورد توطئه قتل یوزف شوستر میگفتن که رامین توی ایران بود، یه سری پهپادی رو آماده کار کردن و برد حتی توی مرز با پاکستان، بین ایران و پاکستان یه سری فعالیت ها با اون انجام داد که بتونه قشنگ بشناسه این پهپادا چطوری میشه باشون کار کرد و نهایتا از ایران به ترکیه فرستاد و قرار بود که این پهپادها رو از ترکیه به آلمان برسونن و همزمان با یک فردی که عراقی الاصل بود و یک مأمور دستگاه اطلاعات امنیتی آلمان بود با اون هم ارتباط گرفته بود، یه پول خوبی بهش داده بود که تو در مورد این یوزف برو اطلاعات کسب کن و به ما بده و نهایتا قصد داشتن که با اون پهپاده حمله بکنن به اون فرد که حالا این لو رفت. قبلش سال 2023 از قول رامین یه سری چیزها نوشته شد توی رسانه‌های آلمانی، گفتن که این با باندهای مراکشی و لهستانی داره همکاری میکنه که بتونه به جوامع یهودی تو آلمان حمله بکنه، فرماندهی بکنه در واقع این حملات رو. و این جمله رو از قول رامین ذکر کرده بودن که توی دنیای مافیا آدما هیچ ایدئولوژی ندارن، فقط به خاطر پول هر کاری رو حاضرن بکنن. ولی توی گروه‌هایی مثل مافیای لهستان و اینها آدم‌هایی هستن که ایدئولوژی داشته باشن و مثل من بخوان اون عملیات‌ها رو اجرا بکنن، پس ما میریم سمت اونها. اما با تمام این اتفاقات، تمام این افشاگری‌ها که همزمان از ایران هم جواب داده میشد که آقا کلا تکذیب میکردن که نه همچین ماجرایی نیست، رامین خب اون فاز اینفلوئنسریش رو ادامه میداد. یه تیکه از فیلم فارست گامپ میگذاشت میگفت فرار یعنی این، کی گفته من فراریم، این کارش رو ادامه میداد تا اینکه در اوج تعجب یک خبری منتشر شد و دست به دست شد از یک استوری که یکی از دوستان رامین گذاشته بود و در اون خبر از مرگ رامین میداد، در حالی که تو تمام ماه‌های گذشته اصلا مسئله یه جوری پیش میرفت که واقعا کسی احتمال نمیداد این قضیه رقم بخوره. حتی مثلا یه سری شایعه هم شکل گرفته بود که رامین توی ایران داره مثلا با گروه‌های مختلف همکاری میکنه، وارد یک سری جاها شده، یه نفوذهایی به دست آورده. تصاویری که ازش پخش شد مثلا با ابی، اون مثلا یه موردش بود. حتی از یک فردی به اسم نیک پی اسم آوردن که این گویا تو همون کارهای موزیک و ویدیو سازی و اینها همکاری میکرد و اون با خیلی از خواننده های داخل و خارج در ارتباط بود. میگفتن اون واسط شده بین رامین و یه سری خواننده ها و این وارد این صنعت هم شده، یعنی از صنایع مختلف در داخل ایران هم داره پول در میاره، حالا چه بادیگاردی باشه، چه برگزاری کنسرت باشه، چه چیزهای مختلف. یه همچین صحبت هایی هم بود در مورد رامین. اما این استوری خیلی عجیب بود و بعدش هم یک تصویر دیگه‌ای منتشر شد که توی رسانه‌های داخل ایران این رو کار کردن که از طرف مثلا سپاه این اعلامیه منتشر شده بود و لقب شهید رو به رامین داده بودن، در حالی که توی رسانه‌های مثل تصنیم خیلی روی این تاکید داشتن که آره رامین یکتاپرست مرد ولی در واقع کشته شد، اما به خاطر یه سری اختلافات شخصی بوده که کشتنش. ولی این در تضاد با اون اعلامیه‌ای بود که از لفظ شهید براش استفاده کرده بودن. حتی بعداً مشخص شد که رامین یکتاپرست رو توی قطعه 19 آرامستان بهشت زهرا خاک کردن که مخصوص سپاه و بسیج و اینهاست. اردیبهشت 1403 بیشتر از یک سال پیش تشییع جنازه این فرد هم انجام شد توی 36 سالگی. ولی چیزی که حتی بعد از مرگ رامین مطرح شد و جزئیات پرونده زندگی و مرگ اون رو پیچیده تر از قبل هم کرد این بود که در ادامه رسانه‌های امریکایی، رسانه‌های بریتانیایی و حتی رسانه‌های اسرائیلی، کانال 12 و جروزالم پست و اینها این رو مطرح کردن که آره مرگ رامین یا قتل رامین کار موساد بوده، در حالی که همچنان و هنوز هم رسانه‌های ایرانی رو تکذیب میکنن. این رو مطرح کردن و حتی بیلد
اومد یک گزارشی رو فاش کرد، یک گزارش فارسی رو به دستش رسیده بود فاش کرد که ماجرای قتل رامین اینطوری رقم خورده که این یک تله‌ای براش گذاشته شده توسط یک زن، یعنی بحث پرستو اینها مطرح بوده، این رو کشوندن به یک ویلایی در شمال تهران و توی حمام، زیر دوش حمام، از پشت سر با چند تا گلوله به سر و بدنش این رو کشتن. و از اونجایی که توی این گزارش مطرح شده بود که نحوه شلیک کردن به رامین خیلی حرفه‌ای اتفاق افتاده بوده، پس احتمال اینکه واقعا کار موساد بوده و پای موساد در میان بوده بیشتر هم شد. و نهایتا کسی که تمام سالهای عمرش در هر حوزه‌ای تلاش کرد با استفاده از حالا روش‌های مختلف به اون جاه طلبی‌هاش برسه، از قتل و آدمکشی تا فروش مواد تا انواع قاچاق‌ها و نهایتاً فعالیت‌های سیاسی و ایدئولوژیک و کارهای مربوط به ترور و اینها، در اوج تعجب جون خودش رو از دست داد، کشته شد و دیگه هم اسمی ازش آورده نشد مگر در رابطه با حالا اون افشاگری هایی که مربوط به اون چند حمله در مورد یهودیان آلمانی بود. و نهایتا آخرین باری که اسمش رو توی رسانه های جنایی آلمان آوردن در رابطه با همون قضیه رمضان بود، اون ماجرای مرگ کای، که 3 ماه بعد از مرگ رامین این رمضان نهایتا تصمیم گرفته بود که بیاد و علیه فرانچسکو شهادت بده، حالا که دیگه رامینی در کار نبود که تهدیدش بکنه و بخواد آدم بفرستین رو بکشه. این به پلیس آلمان گفته بود اوکی من میام و شهادت میدم. و در حالی که باز قرار بود برای اون محاکمه نهایی فرانچسکو و اینها بره توی دادگاه حضور پیدا بکنه، مجددا زد زیر حرفاش و گفت که نه، من کلا شهادتی که به شما گفتم میخوام بدم دروغه. و اینقدر پلیس آلمان رو این عصبانی کرد که یه مدت بازداشتش کردن به جرم شهادت دروغ و نهایتا نتونستن کاریش بکنن. و بعدش هم رسانه ها این رو افشا کردن که آره این یه پول خیلی زیادی، یه پول 6 رقمی از باند رامین و باقی ماندگان در واقع گروه رامین گرفته بود که نیاد علیه فرانچسکو و دیگر اعضا شهادت بده. و این شد که همچنان یه سری از اعضای تیم رامین همچنان تو آلمان مشغول به کارن، هر قدر که البته فشارها علیهشون خیلی بیشتر شده، خصوصا سر ماجرای رامین و حملات به جوامع یهودی. خب حساسیت‌ها بالاتر رفت و اونها عملاً دیگه خیلی نتونستن کاری بکنن. باندی دو هم که بیشتر از هر وقت دیگه‌ای ضعیف شده بودن، ولی اخبار و اطلاعاتی که منتشر شد از 2024 به این ور، خصوصا تو ماه‌های اخیر، نشون میده که هر دو طرف در حال تقویت خودشون هستن، در حال سازماندهی خودشون هستن. هرچند خیلی هم عجیبه که در مورد مرگ رامین و حتی در مورد مدتی که تو ایران حضور داشت خیلی چیزی فاش نشد. یعنی نهایتش مثلا این بود، اشپیگل اومد از قول دولت آلمان اعلام کرد که آره ما تایید میکنیم این توی ایران به طرز وحشیانه‌ای کشته شده و داریم بررسی میکنیم، داریم ارزیابی میکنیم گزارش هایی که به دستمون رسیده رو، ولی چیزی رو به صورت عمومی فاش نکردن. این هم باز بخشی از اون پیچیدگی پرونده رامین بود که همچنان هم ادامه داره گویا. دمتون گرم که همراه هم بودید، امیدوارم جالب بوده باشه براتون این پرونده. ممنونم از تمام پیام هایی که میدید، ایمیل هایی که میدید، نکاتی رو که مطرح میکنید، حالا هم بعضیاتون ایده میدید، هم بعضیاتون داستان هایی که برای خودتون اتفاق افتاده تو حوزه های مسائل جنایی و چه میدونم دزدی و سرقت و چیزای مختلف. حتما خورد شروع میکنم تولید محتوا راجع به همین مسائلی که شما دارید بهم میگید. البته خب باید صحت سنجی بشه، مطمئن بشم بعد این کار رو انجام میدم. اما خیلی عالیه، منتظر ویدیوهای بعدی و محتواهای بعدی باشید. ممنونم ازتون که همراه بودید و فعلا بدرود.